بچه ها از روز سوم قاهره اومدم پیشتون. داریم میریم اهرام ثلاثه رو ببینیم. یه ماشینی اومده دنبالمون پیکاپمون کنه از هتل. سعی کردم خودم رو یه دکوری بکنم که میریم اونجا. احساس غریبی نمیشه. میخوایم عکاسی کنیم عکسمون خوب بشه، ولی فکر کنم بیشتر شبیه ترکمنا شدم تا بانوان مصری و تریپ مصری. نظرتون چیه؟ یه نظری بدهید. خب بچه‌ها تور امروزمون یه تور اختصاصی تقریبا رهبر گروه 3 نفرمون هستن که یکیش خوابه فعلا. اینجا ورودی مجموعه اهرام هست در شهر جیزه قاهره و از اینجا فکر میکنم اهرام رو بشه دیدش. یه گوشش معلوم شد. من دارم میبینم هرم کوچیک هستش، فکر میکنم هرم کوچیک هست. آره این هرم کوچیک هستش و بعد از اینکه اینجا این سکیوریتی و گارد اجازه دادن وارد مجموعه میشیم. خب اینجا ورودی پیرامیدها هستش، همین اهرام ثلاثه‌ای که میگن و معروف است. ماشینا رو اینجا ایست بازرسی میکنن، مسافرها پیاده میشن، ماشینا رو فقط میگردن. خب بچه‌ها این سازه‌ای که میبینید بزرگترین هرم اینجا هست به نام هرم خوفو. هرم خوفو مال همین پادشاهی به همین نام بوده. این سنگ‌هایی که اینجا می‌بینین تمامش پوشیده شده بوده از سنگ‌های آهکی با همین رنگ سفید رنگ به این شکل که کل این بنا رو به صورت سفید رنگ در کل بیابون مشخص می‌کردش از دور و بسیار زیبا بودش. هر کدوم از این سنگ‌ها حدود 10 تا 12 تن وزنش بوده. ارتفاع این 147 متر بوده. این هرم ها نزدیک 30 سال ساختشون طول کشیده که دلیلش این بوده این سنگ ها رو از شهر اصفهان که خیلی دور بود، از نزدیک 600 کیلومتر فاصله داشت از اینجا، این سنگ ها رو از اونجا آورد. دلیلش این بوده که فقط 3 ماه از سال این رودخونه نیل طغیان داشته و اینها از اون مدت زمان میتونست استفاده کنن این سنگ های بزرگ رو بار قایق‌ها کنن و تا اینجا بیارنش. خب حالا از اینجا میخوایم بریم بالا. اینجا جایی هستش که فقط یه راهی گذاشتم، این راه ها رو فقط میتونیم بریم بالا. بچه داریم تو 5000 سال پیش، سازه‌ای که 5000 سال پیش ساخته شده قدم میزنیم و بسیار بسیار خفن این بسیار بسیار جالب و شگفت‌انگیز این سازه. این ورودی هستش که بعدها ساخته شده. یه ورودی خیلی تنگ و تاریکی داره که به صورت نیمخیز باید بریم داخلش فکر کنم. بذار ببینم چجوریه. ایمن میتونیم بریم فکر میکنی؟ میبینید که چقدر کوتاه هستش. شما به صورت نشسته داریم اینجا رو میاییم و همچنین به صورت نشسته و خمیده باید برگردن. تمام این گنجینه هایی که از سوی این اهرام در آوردن، از سوی اینها هم بردنش هم آوردنش از داخل این تونل های تنگ و باریک بوده. اینجا یه محوطه‌ای برای استراحت داره، میتونی بلند شی. همونطور که می‌بینیم ارتفاع رو میخوام ببینید چقدر کوتاهه. فکر می‌کنم 1 متر یا شاید کمتر باشه. سمین رسید بالاخره. سمین مومیایی خیلی منتظر شدن نیومدی رفتن. اینجا یه ویوی پانورامیک از شترها و اهرام رو میریم داشته باشیم. اینجا میارن شتر سواری و اسب سواری و کالسکه سواری میکنن. اینا هم اینجا علف پارتی گرفتن و از خودشون دارن میزنن. بزن دادش نوش جون، گوارای وجودتون باشه. یکی حال نداره نشسته داره میخوره، حال نداره.
شتر سواری توی بیابون رو تجربه کردیم. اینم از سواریشه. یکی از معروفترین بعد از اهرام ثلاثه این کله منفیکس یا ابوالهول هستش، بدن شیر و کله انسان. ریش این رو این دماغش و ریشش، دماغش در اثر فرسایش کنده شده اما ریشش رو بردن موزه بریتیش میوزیوم لندن به اونجا نگهداری میشه. این سنگ ها به خاطر اینکه از جنس سنگ های آسیب پذیر هست به خاطر همون از نزدیک اجازه نمیدن بریم اونجا رو ببینیم و فقط صرفاً از اطرافش میشه رفت بازدید کردش. از همین فاصله هم اباحت بی‌نظیری داره و بسیار بسیار زیباست و 4700 سال پیش این همون معماری که هرم دوم رو ساخته، همون معمار همین رو ساخته. با این توری که اومده بودیم بچه‌ها اومدیم برای نهار. اینا پیش غذاهای مصری هست که یه کمی هم شبیه پیش غذاهای ترکیه. این بادمجون و گوجه و اینای نیمپز که توی روغن زیتون فراوونه. اینم ترشیه، اون لوبیاست، خوراک لوبیا چیتی. این دوتام که یکیش هموسه یکیش بادمجون و هموسه. سوپ هموس و خیار هم داشتیم. آقای لیدرمونم که فیلم بردارمونم هست مشغوله. خب اینجا هم کارگاهی هستش که از گیاهای پاپیروس که اینها باشن برای تهیه کاغذ استفاده میکنن و اینجا هم نحوه این کار رو میخوان به ما نشون بدن که به چه شکل است. Hello, how are you? ما الان تو فرودگاه شهر اسوان هستیم. از قاهره امروز صبح بلند شدیم اومدیم اینجا، تور کروز گرفتیم روی رود نیل. شروعش از شهر اسوان هستش و به سمت پایانش هم به سمت شهر لوکسور یا الاقصر. اینم سمین خانومم. ساعت 8:30 صبح و اینکه امروز از ظهر در واقع تور کروزمون شروع میشه و یه گروهی تشکیل دادن. توی گروه برنامه‌ها رو شیر کردن و بر اساس اون برنامه‌ها میریم جلو. خب این بچه‌ها ورودی پورتی هستش یا بندری هستش که میره به سمت کروزا. کروزا رو می‌بینین در طرح‌ها و رنگ‌های مختلف. این مال ماست. بچه اینجا به مرز سودان خیلی نزدیکه. قیافه‌ها هم که ببینی همه به سیاه‌های آفریقای سودانی خیلی شبیه هستن، هم طرز لباس پوشیدنشون هم چهره هاشون. تقریبا 10-15 کیلومتر فاصله هستش از اینجا تا سودان. این قشنگ لباس پوشیدن ها و طرز قیافه ها و طرز پوشش ها سودانی هستن. بریم داخل پورت. بچه با این صدای اینا ما بیدار شدیم. با کروز ما داریم میریم، بعد این فروشنده های دور و گرد اینجوری میان اینجا شروع میکنن به فروختن جنساشون، لباس و پارچه و اینجور چیزا هستش و داره لاتین اسپانیش صحبت میکنه. اینجا میان میخرن جنساشونو، پولش هم از همونجا با پلاستیکی چیزی هستش اونجوری میندازن میارن پایین. با طناب خودشونو بستن به این کروزه و همینجوری که رود نیل داریم ما حرکت میکنیم، این فروشندهای دوره گردم اینجا میان میگیرن. معبودم که با توپش ولکن ما نیستش، همه جا توپ رو میاره. سفر دریاییمون رو شروع کردیم که بزن که بریم. یا علی از
بازدیدمون از این خونه بود، خونه آفریقایی. توش هم تمساح نگه می‌دارن. از همون پذیرایی کردن. 2 نوع نوشیدنی دارن، چای و یه نوشیدنی دیگه. اینم حلوا، اونم اولد چیز، اون یکی هم شبیه عسل خودمون. نون، این نون یه نون معمولی مثل باگت خودمون. حاضر گردش باك جراوند من هنا خلفيه بعديه منظر تفضل تفضل ايوه کف اینجام تمام شنه. بچه‌ها ساعت 4 صبح بیدار شدیم برای اینکه به معبد ابو سمبل بریم. این معبد نزدیک مرز سودان هستش، هلوش 280 کیلومتر از شهر اسوان فاصله داره و حدود 3 ساعت راه تا اونجا بریم. هم این تو خوابن میدن. معبودم برداشتیم و بردیم. ماشاءالله به این بچه که با ما همراهی میکنه. راجع به این ابو سمبل من آره اونجا توضیحات میدم. خیلی جای خفنی، انقدر ارزش داره که آدم 4 صبح خوابشو ول کنه بیاد. بعد از 280 کیلومتر ما رسیدیم به معبد ابو سمبل. این معبد 4 تا مجسمه رامسس بزرگ داره به ارتفاع حدوداً 20 متر هر کدومش هستش و مجسمه های کوچکتر کنارشون هستن که اینها افراد معروف و مشهور دربارش و همچنین فرزندانش بوده. اون وسط هم یه دونه سمبولی هستش از سمبل خدایان. یه چیز خفن راجع به این معبد بگم که اینجا و داخلش رو که الان میبینیم به 1000 قطعه تقسیم شده، کوچیک شده و آوردنش اینجا. قبلا کجا بودش؟ قبلا اینجایی بودش که دریاچه ناصر هست الان، پایین همین اینجا دقیقاً، یعنی شما اینیو که میبینین این پایین بود و زمانی که سد بزرگ اسوان رو زدن خطر غرق شدن رو در این دریاچه داشته. این اثر با ارزش و اثر تاریخی. بنابراین از یونسکو 50 تا کشور با مشارکت 50 تا کشور اومدن و ظرف مدت 4 سال طول کشید که این اثر رو به 1000 قطعه مثل پازل تبدیلش کنن و بیارن بالا و دوباره این رو بازسازیش کنن. آره جای برشش هم هستش. حالا میریم من نزدیک‌ترم می‌بینیم. آره میریم من نزدیک‌ترم می‌بینیم. خودش فوق‌العاده است. اینی که این اثر رو جابجا کردن و عینش رو آوردن دوباره ساختن فوق‌العاده تره و این به وسطی هم در اثر زلزله تخریب شده. این کلش همون موقع در اثر زلزله تخریب شده و عینش رو آوردن دوباره همون جایی که افتاده بود عین همون رو آوردن دوباره اینجا جاسازی کردن. این معبد به دستور رامسس دوم در سال 1213 قبل از میلاد مسیح ساخته شده. یکی از بزرگترین فرعون‌های مصر بوده و خیلی هم خودشو دوست داشته، به خاطر همین همچین اثری رو گفته واسه من بسازی. و هدف اصلی از ساختش هم نمایش قدرتش بوده و اینکه بگه من چقدر خفن بودم و توی جنگ‌های معروفی پیروز شدم و اینها رو به افتخار خودش ساخته. کنار معبد اصلی هم اون بغل اونجا هم الان میریم میبینیم معبد یکی از همسرای محبوبشه، ملکه نفرتاری. این معبد
2 بار در سال در 22 فوریه و 22 اکتبر نور خورشید مستقیم داخلش میتابیده و 4 تا مجسمه اونجا بوده که این نور خورشید 3 تا از اونها رو روشن میکرده، یعنی در واقع نورانی میکرده و یکیش که مجسمه تاریکی یا خدای تاریکی بوده همیشه در تاریکی بوده، یعنی یه جوری طراحی کرده بودن اون موقع. حالا این 22 فوریه و 22 اکتبر چیه؟ سالروز تولدش و سالروز تاجگذاریش. در این 2 تا تایم خورشید، نور خورشید به داخل این معبد به صورت مستقیم میافتاده و بعد از اینکه این معبد رو از پایین جابجا کردن و آوردنش بالا، این پدیده به 1 بار، به خاطر اینکه از ارتفاع پایین اومده به بالا، این پدیده 1 بار شده فقط که میتابه. بچه‌ها پدیده‌ای که نور خورشید میتابه، میخوام من فاصله و محاسبه این روش رو بگم که حساب کار دستتون بیاد. اونجا درب ورودیه و مجسمه هایی که بهشون نور خورشید در اون تایم، 2 تا تایمی که بهتون گفتم اینجاست و مجسمه سمت چپی هستش فقط که بهش نور نمیرسه و الان هم توی نور پردازیش اگر ببینید که کم نورتر از بقیه هستش. نفر دوم از سمت راست خود رامسس دوم هستش، سمت چپی هم نشانه مرگ و نیستی و تاریکیه. از اون درب، از اونجا نور خورشید میرسه به اینجا. شگفت انگیزه واقعا. اینجا داخل در واقع تالار هستش و داخل این معبدی هستش که برای خودش ساخته این رامسس دوم و تماما مملو از نقش و نگارهایی هستش که مربوط به پیروزی در جنگ هاش میشه و مربوط به فتوحات و اینجور چیزایی هستش که میشه. بچه صحبت از میدونین چند ساله؟ صحبت از 1000 و عرض حضورتون که 300 قبل از میلاده. این همچین آثاری رو ساختن و دقیقاً اینش رو، تمام اینها رو برش دادن، از پایین آوردن بالا. ببینین خطای برش هستش، اینها رو تماماً برش دادن، از پایین آوردن بالا. به دلیل اینکه این سنگ‌هایی بودش که در اثر رطوبت و آب گرفتگی، اگر این آب سد می اومد بالا که الان بهتون نشون دادم اومده بالا و خورد میشدش دیگه، ریز ریز میشد و خورد میشد. تمام اینها رو عین پازل تیکه تیکه کردن، آوردنش بالا، دوباره نصبش کردن، سرحرش کردن با همون شکل و با همون ابعاد و با تمامی جزئیاتی که هستش. رامسس دوم از معدود فراعنه‌ای بوده که خیلی زیاد عمر کرده، میگن نزدیک 92 سال طول عمرش بوده و 100 و چقدر گفت زن داشتش؟ خیلی زن، 124 تا زن داشته و خودشو خدا میدونسته. تو خیلی از مجسمه هاش 2 تا رامسس میبینین، یکی خودشه، یکیش هم خودش به عنوان خدا، یعنی اینکه انقدر خودشو بالا میدیده. آره دیگه اون سمبولش بودش دیگه. اینه اینجا هستش، اینجا رامسس سمت به شکل رامسس هست و اینجا به شکل خدا هستش. همون خدا اونی که اونجوریه اونجا. آره اون خداست. بچه رنگی هم هست، نگاه کنید قشنگ رنگ داره، اینجوری نیستش که فقط کش دیوار. این اثر توی شهرستان اسوان، 280 کیلومتری شهرستان اسوان هست. اینجا به مرز سودان خیلی نزدیکه، حتی من اومدنی موبایلم روی رومینگ کشور سودان رفتش. خیلی به مرز نزدیکه، فکر کنم به 10 کیلومتر 15 کیلومتر فاصله داریم تا مرز سودان. خب این معبد هم رامسس برای سوگلیش نفرتیتی درست کرده. مجسمه‌ای که می‌بینید یکی در میون خودش بود و مجسمه رامسس، مجسمه نفرتیتی بوده. پاهاش باید شده دقت کنید، همون یک پاهاش جلو بوده، یعنی که در زمان
حیات رامسس دومی ساخته شده. این معبد هم همینطور از ارتفاع پایین که در اثر ساخت سد ما به اینجا قرار بود بیاد بالا و الان هم بالا هستش. این هم همینطور ساخته قطع شده و آوردنش بالا و اینجا دوباره سرهم میشه. خب این هم داخل معبد نفرتیتی هستش. خب میبینید به شکوه اونی که مال خودش هست، مال رامسس دوم هست نیست، کوچیک‌تره و همچنین نقش و نگارهای کمتری داره، ولی خب دست کمی از معبدهای خفن مصر نداره، همونطوری که داخلش رو میبینید و پر از نقش و نقوش و خدایانی هستش که در اون زمان بسیار سمبل های مهمی بودن برای فراعنه. بچه نفرتیتی بچه همین محل بوده، یعنی مال همین منطقه اسوان و اینجاها بوده و بسیار زیبا و رقصنده و کلی هنر داشت، از هر انگشتش یه هنری می‌باریده دیگه. اینا حروفی هستش که معانی خاص خودشونو داره. ببینید قشنگ اینجا مشخصه که این بریده شده با اره، اینا رو با اره بریدن و آوردن اینجا سرهمش کردن. خیلی جالبه. من یه مستند راجع به این میدیدم و میگفتش که این بسیار حساسیت داشتن راجع به این که مثلا این خط برش از توی مجسمه رد نشه، مثلا از توی صورتش یا از جاهای مهم اینها رد نشه. من که مخم هنگ کردش واقعا.